الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه بعد. ما در درس گذشته در ارتباط احتیاطات شرعی یا تدابیر شرعی که ارتباط با صحت انسان دارد یا ایره به نام تدابیر صحی هم گفته می شود گفتگو کردم و در این ارتباط ما حدیثی را برای شما از صحیح بخاری پیش کردم. امروز با اون سلسله گفتگوی خود ایره ما ذکر میکنیم که انسان وقتی که مریض می شود اسباب برای مرض از او موجود است. از جمله اسبابی که انسان به سبب از او مریض می شود یا گرفتار مریضی می شود، از جمله یکی است که یہ مختلف یا اسباب مختلفی دارد. از جمله اسبابی که مرض منتقل می شود او از راه مجاری یا مجرای تنفس است که از او طریق این امراض به یکدیگر منتقل می شود. از این خاطر نبی صلی الله علیه و سلم 14 سال پیش فرموده بودند که شما وقتی که در گلاس یا اینکه از گلاس آب می نوشین یا از کدام ظرف دیگری که در او شما نفستان در او نگیرین، یعنی در او نفس نگیرین، وقتی که یک مرتبه می نوشین گلاس دور بکنین. و دوم است که در او وقتی که شما می نوشین چای خصوصا آشامیدنی باشد شما در او چی نکنین، پف نکنین، به خاطر از که مرض یا جراثیم منتقل می شود در او گلاس یا در او ظرف. نبی صلی الله علیه وسلم در حدیث دیگری فرمودند وقتی که انسان عطسه میزند باید او چهره خودم و با دست خود یا با لباس خود پاک بکند، بند بکند. قسمی که نبی صلی الله علیه وسلم وقتی که عطسه میزدند چهره مبارک خدا با دو دست مبارکشان یا با لباسشان یا بند میکردن و آوازشان در وقت عطسه دادن پست میکردن. امروز بعد از 14 سال یا بیشتر ما یا حقیقت حدیث درک میکنیم. میبینیم که امروز مرض منتقل میشود، از کدام مجرا منتقل میشود؟ که خصوصا ویروس کرونا طریق انتقال یا راه انتقال از یکی از طریق حلقوم است یا دهان و دیگری از طریق بینی است که منتقل می شود. نبی صلی الله علیه وسلم راه اردی از را برای ما خبر داد که اگر آب می نوشین یا کدام چیز دیگری را می نوشین در او شما پف نکنین یا اینکه در او نفستان راحت نگیرین، دور بکنین گلاسن. و دوم است که وقتی که عطسه می آید باید شما با لباس خود یا با چادر یا اینکه با آستین یا با دو دست خود او را شما چهره تان بپوشانین که سبب انتقال مریض از یک شخص به شخص دیگر نشود. و همچنین 14 سال پیش ما ایران نمیدانستیم که قرنطین یعنی چی؟ یعنی یه بندش یا اینکه قید جبری که ما در خانه از خود اختیار کردیم یا حکومت ما را مجبور میکند که باید ما در خانه های خود باشیم و گشت گذاره و اختلاط و یا مجالس اجتماعی را ما ترک بکنیم به خاطر از اینکه تا اینکه امراض از یک دیگر منتقل نشود. نبی صلی الله علیه وسلم در وقت خبر داده بود. امروز یه برای ما معلوم شد که مرض به اثر اختلاط و اجتماع منتقل می شود. ما حدیث پیش کردیم که نبی صلی الله علیه وسلم فرمودند وقتی که در یک زمینی باشی در اونجا طاعون یا مرض وبا است در اونجا داخل نشو، اگر تو هستی در اونجا از اونجا بیرون نیا. دیگر نبی صلی الله علیه وسلم از جمله تدابیر شرعی هر او چیزی که وسیله و ذریعه است برای انتقال مریض از یک شخص به شخص دیگر
از بعضی چیزها باید ما از اونها اجتناب بکنیم. مثلا به طور مثال نبی صلی الله علیه وسلم در قرآن کریم فرمود انما الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم فرمود و نبی صلی الله علیه وسلم در حدیث که چیزهایی که حرام کرده الله سبحانه و تعالی و رسولش شما از او تناول نکنین و از او استفاده نکنین. مثلا از جمله خودمرده است که حیوانی که به اجل خود میموره بدون ذبح از گوشت از او استفاده نکنین. چرا؟ به خاطر که از جانوری که خون نمیبراید جراثیم و باقی میماند. وقتی که ما ذبح میکنیم حیوان حلاله، وقتی که خون جاری میشود بسیاری از جراثیم ها به همراه خون بیرون میرود و گوشت صاف میشود و قابل استفاده میشود. اگر خود مرده را ما بخوریم یا اینکه حیوانات حرام ما بخوریم تمام نقصانات یا جراثیمی که در او موجود است و به انسان ها منتقل می شود. مثلا پیش دکتر می روین، دکتر ها بعضیاش میگه که مرض حیوانی گرفته، معنیش که مرض حیوانی به اثر خوردن گوشت حیوان به این شخص منتقل شده است. همچنین وقتی که مصیبت می آید خصوصا در این زمانه ویروس کرونا هستم که چرا آمده و راه بیرون رفت یا رهایی از این ویروس چیست؟ از نگاه شرعی یا از دیدگاه شریعت؟ از جمله است که ما سبب آمدنش است که ما امر بالمعروف نهی عن المنکر تماما فراموش کردیم و هر شخص و مولوی است یا ملا است یا شخص عامی است، همه مردم از هر طبقه که باشند و در هر جماعتی که ارتباط داشته باشند ما امر بالمعروف نهی عن المنکر کنار گذاشتیم. نبی صلی الله علیه وسلم فرمودند هر قومی که امر بالمعروف نهی عن المنکر کنار میگذارد در اون صورت مصیبت ها و وبا و بلاها بالای از عام میشود بالای قوم. صحابه اکرام از نبی صلی الله علیه وسلم پرسان کردند انهلک و فینا الصالحون، آیا ما هلاک میشویم در حالی که در مابین ما مردمای نیک موجود است، صوفی صاحبا موجود است؟ نبی صلی الله علیه وسلم فرمودند نعم اذا کثر الخبث، ها بلی وقتی که خباثت و بی‌حیایی و مخالفت های شرعی عام شود در اون صورت این وبا و بلا و مصائب بر بالای ما می آید، به خاطر که آمرین بالمعروف و منع کننده ها از منکرات در خواب غفلت باشند در اون صورت بلا می آید. لہذا ازاله بلا یا ازاله دور کردن مصیبت یک راه حدیث که ما باید از سر نو در وظیفه امر بالمعروف و نهی عن المنکر آمده شویم، قائم شویم تا اینکه الله متعال ایره دور بکند. آخری حرف ما درباره حدیث که از جمله نبی صلی الله علیه وسلم فرمودند المضمضه والاستنشاق که با دهان و بینی آب گرفتن. دیروز مردمای سکولار مزاج یا مردمای لادین ایره استهزا میکردن که دهنت بشوی و بینی تا بگی و در طهارت بکو. با طهارتی که یک حکم شرعی بود استهزا میکردن. امروز اونا و طبقه لادین هم به این طرف رجوع کردن که مضمضه و استنشاق تنها راهی از جمله راهی حل یا نجات از این مرض مهلک است. از خاطر بجایی که 5 بار بینی خدا بشوین حال 10 بار میشوین. ما در اینجا درس خدا توقف میدیم. الله متعال امید میکنیم که از این مصیبت و بلا ما را و تمام جهانیان را خصوصا جهان اسلام و بالاخص ما افغانی ها و افغانستان را نجات بدهد و هر چه زودتر از این مصیبت ما را از در حفظ و امان خود نگاه بکند. و صلی الله تعالی علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.